امروز یه ویدیوی متفاوت داریم عزیزم. میخوام بهت ثابت کنم که من تو رو بهتر میشناسم. واقعا؟ بله من تو رو بیشتر میشناسم. من تو رو بهتر. مطمئنی؟ آره. امروز یه چالش داریم بچه‌ها و قراره که کلی سوال بپرسیم و ببینیم که کی همسرش رو بهتر میشناسه. من مطمئنم از همینجا بچه‌ها شما شاهدید ثابت میکنم من تو رو بیشتر میشناسم. ببین من الکی ازدواج نکردم. من میدونستم که ازدواج کردم. من مهران از خودشم بهتر. اگه من بیشتر شناختم چی برام میگیری؟ هر چی بخوای. هر چی که من بخوام. اگه تو بردیم هر چیزی که تو گفتی من انجام میدم. خب عزیزم یه دونه کاغذ جلوته با یه دونه ماژیک. سوالا رو من ازت میپرسم خیلی سریع بدون اینکه تقلبی کنی بعد اینجا بنویسی. خب تقلب‌کار کی به کی میگه؟ غذای مورد علاقت چیه؟ من که 100% میدونم چیه. خب آماده ای الان؟ آره. بچه‌ها عسل همیشه عاشق چلو گوشته. مهران عاشق زرشکوله و مرغه. 100%. این درسته. من درست گفتم؟ تقریبا ولی ماکارونی. من عاشق ماکارونی با تهدیگ سیب. اولی یعنی عاشق چلو گوشت نیستی؟ من گوشت اصلا زیاد دوست ندارم. عزیزم چی بود؟ تو تمام جاهایی که میرفتی میگفت چلو گوشت. کی من گفتم؟ تو همین امروز چلو گوشت درست کردی. درست کردم ولی بعد غذای میگفتی. مورد علاقه‌ام نیست. غذای مورد علاقه من ماکارونی با تهدیگ سیب زمینی یا قرمه سبزیه. فعلا تا اینجا من بردم. تو بردی. اوکی یه دونه یک اینجا بذار. یه امتیاز برای تو بعد بذارش کنار. بچه‌ها من از روی مردونگی اشتباه جام. من 100% میدونم غذا چیه. من میخوام تو ببری. جوان مرد. از خود گذشته فداکار. مهران فداکار. منو نمیشناسی بهونه نیا. به خدا بچه‌ها عسل عاشق همه چی از قرمه سبزی چلو گوشت این اون. من بچه‌ها همیشه هموم که میرم فقط یه دونه شامپو اسمش چیه؟ هدل شولدر. یه دونه شامپو. این چیز استفاده نمی‌کنم. فقط یه مدل عطر دارم. غذام فقط زرش پلو با مرغ. خب بگو من آدم ساده‌ایم. اوکی بریم سراغ سوال دوم. بهت ثابت می‌کنم که من بهتر می‌شناسم. سوال دوم رنگ مورد علاقت چیه؟ عمرن اگه رنگ مورد علاقه منو بفهمی. میدونی؟ چقدر سریع نوشتم. جدی؟ منم بگم؟ ولی خدایی که تو جر بزنی. بخوای بگی. من بلدم. خودش بلدم. 1 2 3 سبز. صورتی. رنگ مورد علاقه من سبزه؟ آره. رنگ مورد علاقه بچه‌ها تو همه ویدیو لباساش چه رنگی؟ سبز ارتشی. سبز اون برای کمپینگ و ایناست. تو همیشه سبز میپوشی. من نه، حاضرم اصلا برم رنگ مورد خودمو به علاقه‌م بچه‌ها نشون بدم که تو بیشتر لباسایی که داری گوشی سبز. من چه رنگیه؟ مشکی. ماشینم چه رنگیه؟ مشکی. خب شلوارم الان چه رنگیه؟ همیشه چه رنگی من ترام میکنم که تو میگی رنگی. داری دروغ میگی. خدایش نه رنگ مورد علاقه مشکیه. به خدا مشکیه. بچه‌ها رنگ مورد علاقه ما نمیفهمه حاج خانم. بعد ادعاش میشه منو بیشتر میشناسه. یه دونه 0 اونجا بنویس. بچه‌ها اینم از سوال دوم. تا الان 1-1 میبینم تو فینال. میبینم. سوال سوم. بچه‌ها مطمئنم این سوالو بلدی. آهنگ یا خواننده مورد علاقت چیه؟ بچه‌ها ولی اصلا خیلی تو حامیم این همه رو گوش میدی. خداییش من الان گیج شدم. ولی یکی بیشتر از همه دوست دارم. اسمشو یادم رفته. یه خواننده جدیدی هم هست. آهنگاشو خیلی گوش میدم. خیلی دوستش دارم. سوال سوم تو میدونی آهنگ مورد علاقه من چیه؟ آره. خواننده‌ام چی؟ آره. زال. فرازوی. اسمش هم یاد گرفته. اینقدر که میذاره. من میگم حامین. نه دورچی. تو دورچی همیشه گوش نمیدی. همیشه به خدا گوش نمیدی. گوشیمو الان میارم. به خدا گوش نمیدی. من عاشق دورچی. بچه‌ها خدایش داره جرزنی. من باهاش زندگی میکنم 1 سال گوش نمیده. بعضی وقتا یهو تو واسه صدای میاد هم ولی همیشه گوش نمیده. همیشه گوش میکنم. خدایش چقدر پیچیده از غذا 20 مدل، آهنگ مورد علاقه 20 مدل. من فقط زاس. بعد من الان بیش از 2 ساله که جزو بهترین شنونده زاسم. هر ماه بچه‌ها از تو یوتیوب یه دونه نوتیفیکیشن برام میاد که میگه تو بهترین شنونده شی. آهنگ مورد علاقه همه آهنگاشو دوست دارم. خب گفتم که تا الان که 2-1 من دارم میبازم. ولی ببین اگه من باختم عزیزم یا فکر نکنی کم دوست دارم. به خدا از اون جوان مردیه. فداکارت نشسته کنارت. من جون میدم برات. جون میخوای؟ نوشیدنی مورد علاقت. وای اینم سخته. اوکی عسل من میدونم مورد علاقت چیه. بریم. اوکی ماچا، ردبول، چایی. انرژی کافه. درسته. چایی رو ننوشتی ولی. چایی حالا الان شده. از زمانی که با منه عاشق چای شده. چون من عاشق چاییم ننوشت. چایی نوشتم برات.
نوشتی؟ ماچا ردبول چایی. تو فکر کردی من تو رو نمیشناسم؟ عزیزم اینا همش بازیه. الان چی شد؟ شوه. الان بابا مثلا من امتیاز الان دوتامون امتیاز گرفتیم. اوه. عزیزم سال بعدی رو من 3 سوته برات جوابشو میدم. 3 سوته مینویسم. آره. فیلم یا سریال مورد علاقت؟ خب بچه‌ها جوابش خیلی آسونه. اشرف آیما. اشرف آیما اشرف تک. چی اسمش من نمیدونم. اشرف تک. آره. همونه دیگه قبوله دیگه. بس سریال ترکی خیلی دوست داری. تو چی نوشتی؟ بازی میبینی همین. فیلم یا سریال مالا چه ربطی به بازی داره؟ تو همش فیلم آخه بازی اون میبینی. فیلم نیست، اون یوتیوبه. خب فیلم مورد علاقه من یعنی تو نمیدونی چیه؟ خود بچه بازی میبینه همیشه به جای فیلم. نمیدونی؟ نه. اینترستیلر نه نمیدونستم. نمیدونستی واقعا؟ واقعا تو نمیدونستی؟ نمیدونستم. Breaking Bad آقا Game of نمیدونستم. Thrones چه میدونم کلی الان فیلم میخوای های امتیاز واسه خودت کنی بنویس. خب چه سبک فیلمایی دوست دارم؟ علنا مثل مرد نیستم ولی مردونه میگم آقا نمیدونستم چون همش بازی میبینی. عزیزم مینوشتی فیلم من اکشن دوست دارم و تخیلی فضایی اینا سوپرمن اسپایدرمن اینجوری پیش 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 بالا تو همش بازی میبینی. بازی هم میبینم ولی گفتیم فیلم و سریال نگفتی بازی مورد علاقه‌م چیه؟ چه من این چی بود؟ نمیدونم. به خدا میدونم. به خدا میدونم اسمش چی بود؟ بلد نیست. فورتنایت. من انقدر بدم میاد. بازی مورد علاقه‌م نمیدونه چیه. میدونم چه بازی ولی اسمشو نمیدونم. قلبم شکست عزیزم. بریم سراغ سوال بعدی. اولین هدیه‌ای که از من گرفتی چی بود؟ البته من بعد هدیه‌ای که از تو گرفتم اون بنویسم. دین یه امتیاز باختی. من بلدم. خب من زیاد گرفتم یادم نیست. تو یعنی یادت نیست اولین هدیه من چی چرا؟ بود؟ خب چیه؟ گل و شکلات. گل و شکلات برای من دستبند طلا بود. پس اون آیفون و اون اپل واچ. خب میگم زیاده میگم نه، دایسونه. گل و شکلات قبول نیست دیگه عزیزم. به خدا نامردی کردی. اولیش بود. یادته؟ من رفتم ترکیه چی برات آوردم؟ صابون خر. اولین هدیه اونه. من رفتم چه بدم دبی چی برات آوردم؟ عینک. خب کلی چیزی عینک پرادا. خیلی نامرده ولی گل و شیرینی این هدیه نیست. آیفون بوده، اپل واچ بود. چقدر بگم همه اینا رو بنویسم. نه این قبول نیست ولی گل و شیرینی اولین هدیه درست گل و شیرینی که ادویه میمونه. هدیه غذای اصلیه. گل و اون شکلاتی که برام گرفتی خیلی خوب بودن. خب باشه یه امتیاز بده دلم سوخت. میخوام ببینم واقعا منو میشناسی یا نه. نه نمیشناسم. چه چیزی باعث میشه که بیشتر از همیشه بخندی؟ این سوالمونه. ببینم جوابت چیه. من جوابشو بلدم. وقتی با دوستات و خانواده تصویری تلفنی حرف میزنی از بس حرف میزنه که همش بیخنده. یکی این، دو ریلز اینستا. هر سری میره تو گوشه بچه‌ها واقعا من بیدار میشم صبح زود ساعت 7 صبح این تو اینستا یه چیز خنده‌دار داره میخنده. یالا اسمشون هم که میاد میخنده. هر موقع با خانواده حرف میزنم دوستان بهم میگه کنفرانس داری. کنفرانس تلفنی برگزار میکنه. خب من بگم. بگو. آره خدایی. چه وقتایی بهت بیشتر از همیشه میخنده؟ بازی کردن قلیون کشید. خیلون؟ من چه خیلون کشیدم؟ اصلا بچه‌ها خیلون نکشید. اصلا بچه‌ها خوب نیست. همونجاست. نه اصلا خوب نیست. نکشید. خدایش خیلون اشتباهه ولی بازی کردن رو راست میگی. بازی اونجا کردن بیشتر قلیون می‌خوام. کشیدن. بچه‌ها وقتی میتونه بازی می‌کنه قلیون بعد دیگه کاراشو به موقع انجام میده ویدیوهاشو میذاره اون موقع خیلی خوشحاله. تمام دیدی؟ شد رفت. مرد کاری تا الان دیده بودی عزیزم. تو با یه فرشته اومدی توی رابطه. آره عزیزم. تو هم فرشته منی البته. دیدی خوب شناختمت کوچولو. نه اینم درسته. اینم یک بده. ولی خیلون کشیدن درست نبود. توی جمع بیشتر ساکتی یا شلوغ؟ خیلی آسونه. من راحت بلدم. توی جمع غریبا من نوشتم. خب اوکی. بریم ساکتی. تو هم ساکتی. من کی ساکتم؟ من میپرم پایین بالا. واقعا؟ تو جمع غریب من ساکت نیستم. چرا؟ من ساکت نیستم. هستی؟ بچه من ساکت نیستم تو جمع. ببین زیرش نزن. استانبول رفتم میتینگ تو جمع غریب کی بود کلی خنده شوخی میکرد ولی تو ساکت بودی همیشه. خب آره ولی خب دیگه خیلی من وقتا شلوغم. بازم آرومی ساکتی. آره وقتایی که کار دارم یا مثلا استرس دارم یه ذره ساکتم ولی تو جمع غریب نه تو جمع خودی. خب الان یعنی چی؟ یعنی من یه نمره یعنی نمره نگرفتی.
بابا ولم کن. به خدا نگرفتی. خدا. بچه‌ها به خدا ما اصلا نمیشه چالشم داری نگرفتی. جر میزنی. من واقعا ساکت نیستم. تو خیلی ساکتی. تو ساکتی خجالتی. منو نمیشناسه. باشه. ببین هنوز 6 7 تا سوال مونده. مگر اینکه شانس بیاری از من بذاری جلو. آماده ای؟ بریم سراغ سوال بعدی؟ بریم. اوکی بچه‌ها سوال بعد. خب سوال بعدی عزیزم توی سفر بیشتر اهل خریدی یا گردش؟ منم میدونم بعد چی بنویسم. همون شد بگم. نه یه ثانی وایسا من بنویسم. خب آماده ای؟ گردش. آفرین اینو راست میگه بچه‌ها من همیشه تو سفر اهل گردشم. براتو من نوشتم دوتاش ولی بیشتر اهل خریدی. اشتباه نوشته چون من فقط خریدم، عاشق گردش نیستم. باشه بچه‌ها جر میزنه نگاه کنید بچه‌ها تو کامنت ها بنویسید اصل جرزن فدا سرت. دارم مردونه مظلومن. تو هم مظلوم گیر آوردی. بیا فدا سرت یه امتیاز بهت میدم یه دونه یک خوشگل میذارم اینجا برات. دیگه من یه اصل که بیشتر ندارم دیگه چیکار کنم. خب سوال بعدی من بیشتر از همه از چی میترسم؟ از هیچی نمیترسی واقعا. من بگم؟ وایسا من خب از خیلی چیزا میترسم بچه‌ها. من از چند تا چیز فوبیا دارم. اونقدر شجاعی که خدا میدونه. آره واقعا سخته بخوای یه چیزی بنویسی که من ازش میترسم. واقعا بچه‌ها من خیلی ترسام کمه. بعد از یه چیزام بترسم میرم تو دلش اینجوریم. مثلا خیلی وقت پیش از عنکبوت میترسیدم. شاید بچه‌ها بیننده قدیمی بدونن 3-4 سال پیش. ولی الان اصلا از عنکبوت دیگه نمیترسم. چون رفتم یاد گرفتم راجبشون اطلاعات به دست آوردم. واسه چی نمیترسی؟ واقعا خداییش من ندیدم تا حالا از چیزی بترسی. خداییش انصافاً بگو جون من. راست میگه. خب ولی فوبیای چند تا چیز دارم. من یکیش هم میدونی چیه؟ نه. حالا میدونی دریا که یه ذره ولی اون فوبیا رو تو هم داری. من که خب خیلی. حالا من بگم آره. بچه‌ها عسل اگه میخواید سکته کنه اول از همه یه عنکبوت بیارید جلوش سکته رو زده. یعنی عنکبوت اگر روبروش باشه سکته است. اگر مثلا عنکبوت بیفته روی بدنش همون موقع دیگه دار فانی رو به فنا بسته دیگه تمام اون دنیا برو دنبالش. بعدش کوسه. میدونی چرا بعدش نوشتم کوسه؟ بچه‌ها من فکر کنم چند ماه پیش ازش پرسیدم همینجوری گفتم دوست داری توی استخر پر از عنکبوت بیفتی یا اینکه یه کوسه تو رو بخوره؟ بعد گفت کوسه. بچه‌ها من انقدر میترسم که من میرم تو بیرون تو خیابون میرم میدونه اینجوری نگاه میکنم که بالا سرم نکنه یه عنکبوت باشه عزیزم تو برای من زدی از هیچی نمیترسم درسته ولی من فوبیام یکیش کوسه است ولی خیلی دوست دارم یه روزی با یه کوسه شنا کنم چون دوست دارم اون فوبیا رو از دست بدم. سوال بعدی اگه فقط یک روز وقت آزاد داشته باشی چیکار میکنی؟ من جواب تو رو راحت بلدم. خیلی راحته. جمله داره مینویسه یه کتاب داره مینویسه اصلا. عزیزم ببینم چی میگی. من بگم اول؟ آره. بچه‌ها عسل اگه وقت آزاد داشته باشه اولین کاری که میکنه خونه نمیشینه میره بیرون بعدش هم خرید. خب این میره بیرون یه جا توی کافه میشینه یه کاری میکنه بعدش یه ذره خرید بعد حال هواش عوض شد برمیگرده خونه. درسته؟ 100%. میدونین مهران چیکار میکنه؟ بازی میکنه. به خدا قلیون کنارش نه همیشه نیست ولی زنگ میزنه به پوریا بیاد بشینن دوره هم حرف بزنن. اصلا اشتباهه باور کن اشتباه. من وقتم خالی میشه اول از همه دوست دارم تو خونه بمونم بعد یه ذره فیلم با هم میبینیم صبح که بیدار میشم میرم وقتم خالیه صبحونه میخونیم بعد میریم رو تخت فیلم میبینیم همیشه همینجوری روتینمون امروز هم همینجوری بود. البته وقتم خالی میشه به کارم هم میرسم بعدش اگه کاری عقب مونده باشه به کارم میرسم بعدش یه ذره بازی میکنم بعد عصرش حالا چه میدونم یه آتیشی برپا میکنم یه کاری میکنم ولی خونه میمونم شبش هم دوباره بازی. ولی اینجوری نیست زنگ دوستان بزنم زیاد. دوستات نه به پوریا زنگ میزنه. به پوریا که آره پوریا دیگه فرق داره. پوریا و بازی درسته. یه امتیاز بده به خودت. درسته. یه امتیاز بده. بیا من خودم بهت امتیاز میدم. سوال بعدی چه چیز بیشتر از همه منو اذیت میکنه؟ جواب این سوالم بلدم. خیلی راحته. بیا من نوشتم. بچه واقعا داره فکر میکنه. میخوای من بخونم الان برای تو رو؟ باد دهن. خیلی اذیتت میکنم. خیلی. بچه‌ها مهم نیست کی باشه هر کس کنار عسل باد دهن بده اذیت میشی. درسته؟ 100%. حالا میدونی چی منو اذیت میکنه؟ تو واقعا نمیدونی؟ اینکه اینستاگرام مثلا بری تو ریل صداش بلند باشه اذیت میشم هی عوض کنی.
یکی این که کنار گوشم مثلا کنفرانس تلفنی بذاری با چند نفر صحبت کنی صدا بلند اذیت میشم. آخه من دارم دقیقا همه این کارا رو همیشه انجام میدم. خب منم همیشه بهت گفتم ولی خدایش قلبمو شکوندی. بابا ولم کن، تو چه سوالایی میپرسه. آخه یه صفر گنده داد به من. بله. آخه داستان اینجاست که مثلا من از چیزی که مهران گفت بدم میاد، واقعا بدم میاد. چی؟ باد دهن خب بدش میاد. بدت میاد. همیشه روز اول رابطه‌ام بهم گفتی. روز اول که نه ولی بعدش فهمیدم. بهم گفتی. ولی این که من خب همیشه دارم تو این ریلز میبینم. بچه‌ها ریلز دیدن عسل. صدای گوشیش بلند صبح زود. آها چه جالب. نکن. همه رو برای من میفرسته، هم کنارم میبینم برای من میفرسته. وای خب یه امتیاز افتادم جلو. به به عزیزم نگاه کن این عشق اینجا. میبینی چقدر من تو رو میشناسم؟ من تو رو بیشتر میشناسم. این به نظر من شناخت نیست. این عشق بله این نه شناخته. بچه این شناخت نیست. چرا هست؟ داره جر میزنه. الان که خودت یه امتیاز جلوتر بودی که نرفه خب نمیزنی. باشه حالا یه امتیاز جلویی. اوکی قبوله. بریم سراغ سوال بعدی. آماده ای که وقتی صبح از خواب بیدار میشه اولین کاری که میکنی چیه؟ اینو خدایش من بلدم. وای بچه‌ها عسل داره تمام رازای منو لو میده. همه رازامو داره فاش میکنه. کتاب داره مینویسه. خب بگم بگو بعدش من میگم. میری ایمیلتو چک میکنی، خب کاری که ادیتورات بعد انجام بدن رو چک میکنی، اوکی بعدش درسته؟ هم میری بازی میبینی. اینستاگرام هنوز بیدار نشده اکسپلور گردیات شروع میشه. بعد عادت منم دارم. بیدار میکنه. عادت دارم. اوکی تو هم درست نوشتی. منم درست نوشتم. عزیزم بریم برای سوال آخر. آماده ای؟ سوال آخر یه سوال جنجالی و آسونه. وقتی با هم دعوامون میشه کی زودتر از همه آشتی میکنه؟ من منم خواستم همینو بگم. تو بچه منم خواستم ما باید بنویسیم. تو چرا گفتی؟ خب حالا گفتیم بچه من اینجا مینویسم من. کلن چالش رو به هفت زد. بچه ولی راست میگم واقعا اصلا مغرور نیست. بعد وقتی دعوا میکنیم نه فقط برای تو اینطوریم. مثلا دعوای شدید میکنیم بعد 2 ساعت بعد زنگ نهار چی میخوریم؟ گشنمه کجایی بیا دنبالم. رسیدیم به پایان این ویدیو و عزیزم میخوای نتیجه رو اعلام کنم؟ بله 11 به 10 یه امتیاز بالاتر. بچه‌ها برده با جر زدم. من کی جر زدم؟ تو 4 تا غلط داشتی من 3 تا. واقعا هم جر نزدم. نه خب ولی آره. خداییش تو منو خوب میشناسی منم تو رو خوب میشناسم. ولی خب دیگه به هر حال ببین عشق بیشتر، دوست داشتن بیشتر، توجه بیشتر همین باعث برد میشه دیگه. آره. الان شما بردی. الان شما چی میخوای از من جلو بیننده ها بگو؟ خدا یه زرش پلوی خوشمزه. یه زرش پلوی دیروز درست کردم. خب دیروز امروز هم امروزه. یه زرش پلوی خوشمزه، یه دونه چایی با نوشیدنی، زغال قیلونم بذار. چشم امر دیگه ای باشه عباس آقا. میتونستم خیلی چیزای دیگه هم بخوام. تازه انصاف دارم من. بچه‌ها امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. دوستتون دارم. و تا یه ویدیو دیگه بای بای. راستی توی کامنت ها برام بنویسید که ویدیو بعدیمون چی باشه. هیچی. من باید برم بیرون خونه یه کار دارم. من تا 2 روز دیگه برمیگردم دیگه.